ابراهیم جان دوست ارجمند، انسان شریف، انسان پاکیزه دل، پاک نهاد و به قول مردم دیگه سفید دل روزی به دنیا آمدن تا خجسته بود. این روزی پیروز بگذار در روزگارتان تکرار شود، تکرار شود، تکرار شود و در روزهای خوشتان با هم باشه. هر فاجعه و مشکلاتی که در سرتان آمد بعد از امروز پیروز شما رو ترک گوید، تنها شادی ببینید. همین از ما تحفه چی است برادر؟ شما چون از ما دور هستید، از ما تحفه همین یک شعر است. هم خون من، هم کیش من، هم راز و هم اندیش من، در خون خود حس میکنم بهتر توی از خویش من. حاتم به همت از تو کم ای شاه چون درویش من، خورشید سان آیی فرود با خاکساری پیش من. خاری مرا گل میکنی هم نوش سازی نیش من، خم نیست با تو قامتم کم نیست با تو بیش من. از من بزرگی در وفا، از من بزرگی در وفا، ای بهتر از صد خویش من. شما برادری عزیز نه تنها در سین سال از من بزرگ هستید، بلکه در وفا، مهر و محبت و آدمگری هم از من بالا، از من پیش صف و از من پیش دست هستید. الهی غم و کمی شما را نبینم. به خاطر مادری عزیزتان، به خاطر فرزندای شیرینتان عمری دراز و تنی صحت ببینید. پاک و پروردگارا دوستی ما پاینده بود.